این پاورپوینت رو مثال سرداری رو هم میتونیم حل بکنیم. مثال خیلی زیاد، مثلا بیایم مثال بذاریم، مثلا دیره تو بخواه مثلا ریاضی میشه گذاشتیم اینترفیس مثلا سیرکل میخوایم ENVش رو حساب بکنیم. خب به اینی مثلا نوعی یه ورودی خواهد داشت، مثلا اسمش میگم رادیوس و از نوع اینی هم باشه ایشون. اینجا میتونی در واقع رادیوس رو از نوع اینی به دریافتی و اریاش رو هم همینطور برگرده بگی که رادیوس و این هم از نوع اینی و از نوع خروجی از نوع اینی. خب میام اینجا برگردم بگم که کلاس آبجکت اسمش رو بذاریم شی یا شما رو فرق کنیم ایلیمنت بکن از روی سیرکل این آبجکت یا شی اینستنس هم میتونیم بزنیم. اینستنس بیاد اینجا روش نگه میدارید، میگم بیام اینجا پیاده بکن برام. ردیوس رو میتونید مقدار دهی بکنید و بیام اینجا برگردم بگیم که مثلا return mass.pr دو میشه دیگه، p عدد p ضرب در mass radius و دو یکی چی؟ return mass.py ضرب دو pr is dot radius دور اینجاش میذاشتم. حالا من مثلا تش بزنم که فاجعه نیست. خب میام که let's see circle 1 آدم 1 از نوع سیرکل باشه و برگردم میام نیو اینستنس. خب کلاستونم حتما مقدار بزرگ من اشتباه کردم درستش بکنم. حالا میگم که سیرکل 1 دات ریدیوست باشه 10 و میام میگم که also dot log دلتون بخواد میشه مثال حل کرد از اینا ENV و میگه ورودی به هم بده. نگاه کن ورودی میخواد، ببینید ورودی میخواد اینجا. شما چیکار میکنید؟ من برمیگردم میگم سیرکل 1 دات ریدیوس رو بهش میدم. چرا اینجا مقدار بهش کردم دیگه also dot log و سیرکل دات area بازم سیرکل دات ریدیوس به این شکل میام اینجا و یه F5 میزنم و همین راحتی مقادیر رو به دست میارم. مثال دیگه دلت بخواد میشه مثال حل کرد. به نظرم کفایت میکنه. بیشتر از این یه فکر میکنم بحث ایمپلمنت رو فهمیدید که اینجا میتونید پراپرتی ها و متد هاتون رو قرار بدید، ایمپلمنت میکنید و اینها براتون قراردادها رو ایجاد میکنه. شما میتونید ازشون استفاده بکنید و به این شکل پیاده بشه. اینترفیس ها هم پس قراردادها اصلا توی زبان برنامه‌نویسی ابسترکت ها مخلوطی از یک کلاس هستند و قراردادها که میتونن اکستند بشن، ارث برده بشن. خیلی ساده است. یه دفعه اینها رو 2 دفعه تمرین بکنید که همیشه فرق اینترفیس و ابسترکت رو خواهید فهمید. ابسترکت از روش در واقع نمیشه مشتق کرد یا کلاس ساخت، ولی ایشون در واقع میتونه تایپ باشه برای یه دونه اصطلاحاً یه متغیری و میتونید از نوع اون باشه و ازش استفاده بکنید و همین مزایا و معایبش رو کامل بررسی کردم. خسته نباشید.